سبز کن این جان گرانمایه را، با نفس عشق بخوان آیه را، آیه را. جان جهان محرم این راز شد، رو به افق پنجره ای باز شد، رو به افق پنجره ای باز شد، پنجره ای باز شد، پنجره ای باز شد. سلام و عرض ادب و احترام خدمت شما همراهان برنامه پنجره. امروز در کنار یکی از هنرمندان تبریزی هستیم که به تازگی تعدادی از آثار قرآنی و هنریشون به نمایش عمومی در اومده. با ما همراه باشید که بیشتر با ایشون و کارهای قرآنیشون آشنا بشید. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد، ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. خودتون معرفی بفرمایید به اینکه چند سال فعالیت قرآنی میکنید؟ محمد طاهرخانی هستم، متولد 1359، نزدیک 17 ساله که امسال البته 18مین سال شد که کار خوشنویسی و هنر مؤلفه‌ای دارم انجام میدم. تا حالا چه فعالیت‌هایی در زمینه خوشنویسی داشتید؟ در زمینه خوشنویسی آیات قرآن روی چوب و سفال و چرم انجام دادم که نزدیک 200-300 تا آثار داده بودشم. چرا چرم و سفال رو انتخاب کردید برای کاراتون؟ چرم و سفال چون اکثر نمایشگاه‌ها یا آثاری که تا به حال تا به امروز به قول من از طرف استادان به یاد گذاشته شده، تا به حال کسی همچون کاری انجام نداده بود. همون خاطر چرم به خاطر ماندگاریش انتخاب کردم. نمایشگاه چطور دیدید؟ نمایشگاه خیلی عالی بود میتونم بگم، یعنی خصوصا آثاری که روی چوب ارائه دادن واقعا جذاب بود. نقش هنر در ماندگاری قرآن چی میتونه باشه؟ هنر به دلیل جذابیتی که داره میتونه هر بیننده‌ای رو به خودش جذب کنه، خصوصا اینکه اگه قرآن هم بتونیم ارائه بدیم روی هنر واقعا میتونه تاثیرش بیشتر باشه، هر بیننده‌ای رو به طرف خودش بکشونه. نمایشگاه چطور دیدید؟ خیلی عالی بود، قشنگ بود. کدوم که از کار بیشتر پسندیدین؟ من این نوشته‌ای که روی پوست نوشته بودن که شنیدم اول نوشته قرآن رو روی پوست نوشتن، خیلی جالب بود دیدم علامش. نقش هنر در ماندگاری قرآن چی؟ خب نقش هنر هرچی جذاب‌تر باشه قشنگ‌تر باشه، مسلماً مخصوصاً جوان‌ها بیشتر گرایش پیدا می‌کنن به سمت آیات قرآن، مخصوصاً اگه معنی‌هاشون باشه، فکر می‌کنم کار جالب باشه. نمایشگاه رو چطور دیدید؟ نمایشگاه خیلی خوبی بود، مخصوصا موضوعی با آیات قرآنی که بود خیلی مثلا خیلی خوب بود و احادیثی که بود خیلی هم خوب بود. یا اعظم من كل عظیم یا اکرم من كل کریم یا اعظم من كل عظیم یا اکرم من كل کریم. چرمی که مشکل میکنیم چرم‌های بازی هست، خوشنویسی روی چرم شروع شده، یعنی بلوش 6 سال روش داریم انجام میدیم. خطهای مختلف هست، خط نستعلیق، شکستن نستعلیق، خط نصب و خط سوس. حالا تعداد 60 تا خط اثر روی چرم انجام دادیم که توی نمایشگاه هست. از یه مرکب خاص استفاده شده که مرکب‌هاش هیچ وقت حذف نمیشه و آثاری که روی سفالی انجام دادیم که سفاله شما از همدان بیاریم و روی اینا با یه سنباله و کاری که روش انجام دادیم که مرکب روش به قول معروف پاک نشه و داده خودش 40 تا روی سفال کاری هنری و خوشنویسی انجام دادیم.
برای آینده اسمای خداوندی یعنی بسم الله رو به 180 نوع خطی خطهای مختلف انشالله در آینده روی چرم دارم آماده میکنم. چه فکر کنم جزء بهترین از کارم. البته به کتابت قرآن نمیرسه ولی جزء یکی از بهترین است. در مورد این با یه خورده با مشکلات مادی مواجه شدم که انشالله اینا رو رفع میکنم. در آینده نچندان دور انشالله سعی میکنم این رو در کل ایران یعنی شهر به شهر بگردم تا همشهریای عزیزی و علاقمندان به هنر خوشنویسی انشالله بتونن از این استفاده بکنن. به غیر از این ما هنر معلق‌کاری روی چوب آوردیم و در کنار معلق‌کاری خط معلق هم توش استفاده کردیم که به نظر بیننده خوب در بیاد. برای اینکه این کیفیتش بالا باشه می‌ریم این چوبا رو داخل دیگ نگر می‌داریم. بعد از اینکه دیگ نگر داشتیم اینا رو تقریبا 1-2 ساعت می‌جوشیم این تا کیفیت خودش رو حفظ بکنه. بعد از اینکه صاف کردیم هنر معرکی رو با طریق چسب چوب روی اینا میزنیم. بعد از اون پلیستر میزنیم که این شفافیت داشته باشه و به طرح‌های مختلف که گفتم اشکال مختلف وقتی میریم جنگل یا کنار درخت میستیم شکل‌ها رو حفظ میکنیم و میریم از طریق برش به قول معروف چوبا رو آماده میکنیم که این شکل آماده اثر هنر است. يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين